دوالپا یکی از موجودات خیالی در داستان‌ها و افسانه‌های ایرانیه که بالاتنه‌ای مثل انسان داره و پاهاش مثل تسمه دراز و پیچنده است. در واقع دوال در فارسی به معنی تسمه است. در باور مشترک ایرانیان مازندرانی کرد، دوالپا یک موجود شیطانیه که از پاهای منعطف و چرم مانند خود به عنوان شاخک برای گرفتن انسان استفاده میکنه. اسیران به بردگی گرفته میشن و مجبور به حمل موجودات میشن تا زمانی که از خستگی بمیرن. در اسطوره شناسی ایرانی دوالپا مصداق آدم سمجیه که به هر دلیل به حق یا ناحق به جایی یا کسی میچسبه و اون رو رها نمیکنه. برای همینه که وقتی یه بچه سماجت میکنه و به مادر خودش اصرار میکنه، مادرش بهش میگه چرا مثل دوالپا به من چسبیدی؟ در افسانه ها راه چاره رهایی از دست دوالپا مست کردن اونه. دوالپا در افسانه های ایرانی این گونه توصیف شده: موجود به ظاهر بدبخت و ذلیل و زبونی است که به راه مردمان نشیند و نوحه و گریه آنچنان سر دهد که دل سنگ به ناتوانی او رحم آورد. چون گذرنده‌ای بر او بگذرد و از او سبب اندوهش را بپرسد گوید بیمارم و کسی نیست مرا بخوانم که در همین نزدیکی است برساند. و رهگذر چون گوید بیا تا تو را کمک کنم، دوالپا بر گرده آبر بنشیند و پاهای تسمه مانند 40 متری خود را که زیر بدن پنهان کرده بود گشوده گرداگرد بدن رهگذر چنان بپیچد و استوار کند که رهگذر را تا پایان عمر از دست او رهایی نباشد. در کتاب سندباد بحری توصیفی این گونه از دوالپا دیده میشه: دوالپا پیرمردی است که دم جاده نشسته گریه می کند و هر رهگذر که می رسد به او التماس کرده می گوید مرا کول بگیر، از روی آب نهر ردم کن. هر کس او را کول کند 1 مرتبه 3 ضرع پا مانند مار از شکمش در آمده دور آن کس می پیچد و با دستهایش محکم او را گرفته و فرمان می دهد کار بکن بده به من بخورم. و برای اینکه از شر او آسوده شوند باید او را مست کرد. کتاب عجائب المخلوقات و غرائب المخلوقات محمد ابن محمود طوسی ضمن نقل حکایتی نام دوالپا را به کار میبرد و آن را گونه‌ای نسناس مینامد. نسناس موجودی است افسانه‌ای که گفته میشه نوعی جنه که بدنش نیمی از اعضای انسانه و نیمه دیگرش پرنده ماننده، مثل آنوناکی های منقاردار. دوالپا در داستان‌هایی مثل وامق و عذرا و سلیم جواهری هم ازش یاد شده. در ادامه داستانی از سلیم جواهری رو براتون نقل میکنم. سلیم جواهری مردی ساده دل و پاک نیت بود. روزی در یک سفر دریایی کشتیش در یک گرداب و بر اثر طوفان شدید غرق شد. او تخت پاره‌ای به کف آورد و بدین وسیله خود را به جزیره‌ای رساند. روزهای مدام در این جزیره دور افتاده تک و تنها میزیست و از برگ گیاهان و شکار حیوانات ارتزاق میکرد. روزی در حین گردش در جنگل به موجودی شبیه انسان برخورد که پاهای او شل و دراز بود، به گونه‌ای که نمیتوانست راه برود. این موجود علیل که همان دوالپا بود از او خواست که او را بر دوش بگیرد و تا خانه‌اش حمل کند. سلیم با توجه به قلب سالم و پاک خود بر او ترحم آورد و بدون اینکه از نیت پلید این موجود بدنهاد آگاه باشد او را بر پشت خود سوار کرد و به راه افتاد. دوالپا
کم کم و به تدریج پاهای دراز و باریک خود را به دور گردن سلیم حلقه کرد و کمی فشار داد. سپس به او اخطار کرد که اگر از دستورهایش سرپیچی کند او را خفه می کند. سلیم نیز وقتی خود را فریب خورده و گرفتار دید چاره‌ای جز پیروی نداشت. بدین ترتیب روزها سپری شد و سلیم مجبور بود ضمن حمل پیکر سنگین دوالپا به دستورات او با دوندگی در کوه و جنگل غذای او را جمع آوری و برای خوردن او آماده کند. سلیم گاه بسیار خسته و درمانده می شد، ولی دوالپا حتی اجازه استراحت هم به او نمیداد. التماس‌های سلیم هم هیچ نتیجه‌ای نمیداد. سلیم با خود اندیشید که ناگزیر باید عقل و خرد خود را به کار گیرد. روزی از انگور شرابی مست کننده تهیه کرد و به او خورانید. پس از مدتی اثر شراب جلوه‌گر شد و سلیم دوالپای بیهوش را از پشت خود سرنگون کرد و به دیار عدم فرستاد و خود را نجات داد.